در قسمت قبل گفتیم که جنگ جهانی گمشده یا جنگ‌های 7 ساله با اختلاف امپراتوری پروس و امپراتوری اتریش بر سر جانشینی امپراتور مقدس روم آغاز شد و با اشغال منطقه سیلیسیا توسط پروسی‌ها ادامه پیدا کرد و سپس دو قدرت دیگر اروپا یعنی انگلیس و فرانسه با اختلافاتی که در سایر نقاط کره زمین و در بخش‌های مختلف کلونی‌هاشون داشتن پاشون به این جنگ باز شد و این جنگ تبدیل شد به یک جنگ جهانی. با ما همراه باشید تا در این قسمت در روبروی قصر ویلهلمستال در مورد جنگ جهانی گمشده صحبت کنیم. داستان نبرد انگلیسی‌ها و فرانسوی‌ها به طور خاص در امریکا متمرکزه، جاییه که بخش عمده از امریکای شمالی تحت سیطره فرانسوی هاست و انگلیسی ها که تنها باریکه شرقی قاره آمریکا رو دارن چشم دارن به سرزمین هایی که تحت اشغال فرانسوی هاست. طبیعتا اونها برای توسعه نیاز به زمین داشتن و چه جایی بهتر از سرزمین های مجاور که در اختیار فرانسوی ها بود و اونجا عملا یک رقابت و یک سری درگیری هایی رو دارن. در مکان دیگه‌ای هم که با هم دیگه درگیر هستن هنده. یک بخش‌های کوچکی از هند تحت سیطره فرانسوی هاست و انگلیسی ها چشم به اون مناطق دارن و میخوان که به طور گسترده اون منطقه رو در دست بگیرن. در این لحظه تاریخی میتونیم بگیم که فرانسه قدرت استعماری بزرگتری نسبت به انگلستان، چون به طور واضح در امریکای شمالی سرزمین‌های بزرگتری رو در دست داره و این بهش یک برتری میده و این چیزیه که انگلستان خواهان پایان دادن به اون. خاطرتون هست در مورد اتریش صحبت کردیم و اینکه منتظر فرصتی بودن تا سیلیسیا رو پس بگیرن و این بهانه‌ای میشه تا بتونن یک سری متحدهای منطقه‌ای در اروپا برای خودشون جور بکنن. اولین متحدی که پیدا میکنن امپراتوری روسیه است که مایل به اتریش کمک بکنه تا بتونه امپراتوری پروس رو که در نزدیکی مرزهای اون و در واقع در بخش غربی امپراتوری پروس نقش بازی میکنه و تهدیدی برای روسیه است کنار بزنه. فرانسه هم که به صورت سنتی ارتباط خوبی با امپراتوری اتریش داره به این اتحاد میپیونده و روسیه، امپراتوری اتریش و فرانسه یک جبهه از این جنگ رو تشکیل میدن. این باعث میشه که انگلیس پاش به ماجرا باز بشه و مجبور بشه که در حمایت از امپراتوری پروس وارد عمل بشه و در کنار پادشاهی‌های کوچکی نظیر پادشاهی منتخب هانوفر جبهه دیگری از این جنگ رو تشکیل بدن. فضا در اروپا به شدت ملتهبه و شکل گرفتن دو جبهه باعث شده که امکان شروع جنگ در هر نقطه از اروپا وجود داشته باشه. در ابتدا پروسی‌ها در این فضای تنش‌آلود پیش دستی می‌کنند و به سمت پادشاهی زاکسن که از متحدان اتریشه حرکت می‌کنند و با سپاهی اون نقطه رو اشغال می‌کنند. از سمت دیگه فرانسوی‌ها با حرکت دادن سپاهشون به سمت پادشاهی منتخب هانوفر که متحد پروس و انگلیسه جنگ رو آغاز میکنن و موفق میشن که در همون ابتدا پادشاهی هانوفر رو فتح بکنن و این پیروزی بزرگی برای جبهشون محسوب میشه.
با حرکت همزمان سپاه فرانسوی‌ها و اتریشی‌ها به سمت امپراتوری پروس عملاً تحت محاصره قرار می‌گیره و هر آن بیم شکست خوردن اون میره. انگلیسی‌ها در این قائله وارد جنگ در اروپا میشن و تلاش میکنن با استفاده از نیروی دریاییشون به سواحل غربی فرانسه حمله بکنن و به این طریق فرانسه رو از حمله به پروس باز دارن. اگرچه پروسی‌ها سپاه کوچکتری در مقایسه با سپاه فرانسه و امپراتوری اتریش دارن، اما فردریش دوم یک استراتژیست بسیار قوی و باهوشه و همین باعث میشه که با تعداد نفرات کمتر به جنگ فرانسوی ها برن و موفق بشن که در ابتدا اونها رو شکست بدن و پس از اون به سمت سپاه اتریش برگردن و اونها رو هم علیرغم تعداد سرباز کمتر شکست بدن. نبرد در امریکای شمالی عملاً نبرد نیروهای دریایی بریتانیایی و همچنین نیروهای پیاده فرانسوی بود. به این معنی که بریتانیایی‌ها با کشتی‌هاشون عملاً بخش‌های فرانسوی امریکای شمالی رو محاصره کرده بودند و امکان دسترسی اونها به دریاهای شرقی رو محدود کرده بودند و این به این معنی بود که امکان ارسال تجهیزات برای فرانسوی‌ها به امریکای شمالی نبود. بریتانیایی‌ها به طور همزمان در هند به کلونی‌های فرانسوی حمله کردند و به طور مثال در کلکته تونستن با یک پیروزی برق‌آسا فرانسوی‌ها رو از هند بیرون بکنن و این یک ضربه مهلک بر پیکر نیروهای فرانسوی بود. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنز چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. در مورد جزئیات نبردهای دو طرف در اروپا، در امریکای شمالی، در فیلیپین، در هند، در کارائیب و در امریکای جنوبی ساعتها میشه صحبت کرد. اما به طور خلاصه میشه گفت که علیرغم پیروزی‌های ابتدایی درخشان فرانسوی‌ها و اتریشی‌ها در ادامه روند جنگ این پیروزی‌ها تداوم نداشت و پروسی‌ها و بریتانیایی‌ها کم کم دست بالاتر رو به دست آوردن و یکی پس از دیگری جنگ‌ها رو با پیروزی پشت سر گذاشتن. در 1762 تقریباً فرانسوی‌ها قانع شده بودند که دیگه شانسی برای بردن در این نبرد جهانی ندارند. از یک طرف در امریکا به شدت شکست خورده بودند. در بسیاری از مملکت‌های تحت سیطره تحت عنوان کلونی ها هم از انگلیسی ها شکست خورده بودند و جنگ در اروپا هم اصلا به نفعشون پیش نمیرفت. اما در لحظات آخر تلاش میکردن پیش از وارد شدن به گفتگوهای صلح بتونن یک پیروزی بزرگ به دست بیارن که اون پیروزی بزرگ رو وجه الزمانی در مذاکرات صلح قرار بدن تا کمتر تحت فشار طرف پیروز قرار بگیرن و این نقطه ویلهلمسال نقطه‌ای بود که اونها به سمتش اومدن. در شهر کاسل سپاه خودشون رو جمع کردن و به این سمت اومدن تا در مقابل سپاه نیروهای انگلیسی به اضافه پروسی ها و همچنین پادشاهی منتخب هانوفر قرار بگیرن و دقیقاً در این مکان بود که جنگ رخ داد. جنگی که
فرانسوی ها مغلوب شدن و در واقع شکست آخرشون در این منطقه رقم خورد و بعد از اون مجبور شدن که باقی مونده سپاهشون رو مجددا در کاسل جمع بکنن و این بار به سراغ صلح و مذاکره برن و چیزی هم از این جنگ عایدشون نشده بود و چیزی در دست نداشتن برای اینکه در مذاکره پاریس بتونن از تحقیر خودشون و از دست دادن ممالک بیشتر جلوگیری بکنن. یک نکته بسیار جالب که در مورد نبرد ویلهلمستال باید به اون اشاره بکنیم اینه که در انتهای این نبرد نیروهای فرانسوی وضعیت بسیار بهتری رو داشتند و عملاً داشتن به سمت پیروزی حرکت می‌کردند و یک اتفاق غیرمنتظره باعث شد که در لحظه آخر شکست بخورن و اون اتفاق غیرمنتظره این بود که یک درام نواز جوان در سپاه پروسی‌ها و انگلیسی‌ها به جای اینکه مارش عقب نشینی رو بنوازه به اشتباه مارش حمله رو می‌نوازه و این باعث میشه که بخشی از دسته سربازان برانشوایگ سپاه متفقین پروسی و انگلیسی به جای عقب نشینی به سمت فرانسوی ها حمله بکنه و عملاً این حمله باعث قلع و قمع سپاه فرانسوی در نهایت پیروزی پروسی ها شد و در حقیقت نبرد به این سرنوشت سازی تنها با یک حادثه به صورت کاملاً اتفاقی به پیروزی پروسی ها انجام داد. و به این ترتیب این نقطه در نزدیکی شهر کاسل در اطراف قتل ویلهلمستال نقطه پایانی جنگ‌های 7 ساله است و بعد از اونه که فرانسه تقریباً از جمع قدرت‌های استعماری بزرگ کنار میره و انگلستان تبدیل میشه به یک قدرت استعماری بسیار بزرگ و بعد از اون سالیان سال در پهنای عالم یک امپراتوری سرتاسری رو تشکیل میده. اینجا پایان روایت گلنس چنل از جنگ‌های 7 ساله است. ممنونم که با ما همراه بودین. امیدوارم که این قسمت مورد توجهتون قرار گرفته باشه و در قسمت‌های بعد هم همچنان ما رو همراهی بکنید. اگر می‌خواید به ما تو این مسیر کمکی بکنید، حتما گلنس چنل رو به دیگران معرفی بکنید. لایک هاتون پای این ویدیو و کامنت هاتون بسیار برای ما قوت قلبه. ممنونم که با ما بودین و امیدوارم که در قسمت بعدی هم همراه ما باشین. خدا نگهدار.